بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. دوستان عزیز، بنده کوشش میکند که در رابطه به آن مسائل علمی که به مرور هر روز انسانها و بشریت به نتایج جدید آن پی میبرند که این مسائل علمی در حقیقت حقانیت دین ما را ثابت میکند و حقانیت کتاب خداوند را ثابت میکند. آن مسائلی که قرآن عظیمشان به او اشاره نموده است، آن مسائلی که احادیث رسول الله صلی الله علیه وسلم به او اشاره نموده است، این همش بیانگر این هست که دین اسلام دین حق هست، قرآن عظیمشان کتاب خداوند هست و هر آن چیزی را که خداوند متعال فرموده است و پیامبرش فرموده است و دین اسلام اون را برای ما بیان نموده است و همش حق است. پس هدف ما از این برنامه ها ایست دوستا که ما بتوانیم ایمان خود را تقویه کنیم، دین خود را تقویه کنیم و عقیده ما و ایمان ما در رابطه به خداوند و کائناتش قویتر و قویتر شود. موضوع شگفتی های آفرینش بسیار یک موضوع مهمی است دوستا، که هدف ما از این برنامه است که خداوند برای ما عقل داده است و باید از عقل خود استفاده بکنیم و عقل بهترین نعمت است که ما توسط این نعمت خیر و شر را مشناسیم، حلال و حرام را مشناسیم، خوب و بد را مشناسیم و خوبی ها را به عمل میکنیم، حلال در زندگی خود تطبیق میکنیم و آن چیزی را که خداوند از ما خواسته است او را در زندگی خود پیاده میکنیم و از هر بدی ها و از تمام محرمات و از تمام آن چیزهایی که به خاطر مفاسد انسان چی می شود منجر می شود از اون ما جلوگیری میکنیم. این هدف ما از چی است؟ از تقدیم این برنامه هاست. موضوعی را که امروز خدمت شما عرض میکنیم دوستا، چون که موضوع شگفتی های آفرینش موضوع علمی هست، موضوع علمی هست که باید در روشنی مسائل علمی این را خدمت شما عرض بکنیم. اول مسئله است دوستا، اگر ما ببینیم که امروز انسان ها و بشریت در این راستا خیلی پیش قدم شدن، در راستای مسائل علمی، پیشرفت‌های انسانی، پیشرفت‌های بشریت، تکنولوژی معاصر، همش در نتیجه جد و جهد و کوشش انسان ها و بشر به میان آمده است. اگر امروز ما ببینیم که چطور انسان ها پیشرفت کردن، چطور به این وسایل پیشرفته که بشر به او نیاز دارد و او را استفاده میکند، انسان ها به این نتیجه رسیدند. این همش در نتیجه علم هست که خداوند متعال بر انسان علم داد و انسان از علمش استفاده کرد. اگر ما ببینیم که مسئله علم بسیار یک مسئله مهم است دوستان، یعنی وقتی که ما میگیم که انسان ها ترقی و پیشرفت میکنه به اساس علم، به این معنی است که علم یک موضوع بسیار مهمی هست. از دیدگاه اسلام، از دیدگاه دین ما، از دیدگاه قرآن عظیمشان، ما مسلمانان به ایمان داریم که وقتی که خداوند متعال آدم علیه السلام را آفرید، او را صفت علم داد و علم آدم الاسماء کلها. خداوند برای آدم علیه السلام نامهای همه چیزها را تعلیم داد.
پس معلم آدم علیه السلام خداوند متعال هست. این اولین صفتی بود که خداوند برای این مخلوق جدید داد که او آدم علیه السلام هست، که او اساس وجود بشریت و انسان ها هست. یعنی قبل از آدم علیه السلام در روی زمین کسی وجود نداشت، ولی بعد از به وجود آمدن این مخلوق خداوند متعال اولین صفتی که برش میداد موضوع علم هست. علم یکی از ویژگی های این مخلوق جدید است در این زمین، در کره زمین. پس علم همون صفت است که اسلام به او احترام گذاشته است. علم چیزی است که خداوند متعال از ما اون را خواسته است. علم همون چیزی است که انسان به اساس علم خیر و شر درک میکند، خوب و بد درک میکند و این جهان به این مرحله پیشرفته میرساند. علم هست که سبب پیشرفت و ترقی انسان ها و بشر میگردد. وقتی که ما موضوع علم را میگوییم، این تنها مختص به مسلمانان نمیشود. شاید یک عالمی باشد در یک بخشی از بخشای علمی خیلی ترقی و پیشرفت کرده باشد، از خود اختراعاتی دارد، از خود مثلا نوآوری های دارد در مسائل علمی. انسان است، برای بشریت خدمت کرده است. مثل که امروز ما میبینیم همین تکنولوژی که امروز انسان ها به او دسترسی دارند مختص به این نیست که تنها مسلمان ها باید اختراع بکنه، نه، عموم بشریت. چرا که نتایجش به عموم انسان ها میرسد، عموم انسان ها از استفاده میکند. پس در مجموع اگر ما فکر بکنیم که خداوند متعال برای انسان علم را آموخت. و ما اوتیتم من العلم الا قلیلا، ما بر شما ندادیم از علم مگر یک گوشه بسیار کمی، یک بخش بسیار کمی. پس علم انسان ها در نتیجه چیز؟ در نتیجه علم خداوند است. خداوند بر انسان علم میدهد، انسان ترقی میکند. خداوند بر انسان علم میدهد، انسان پیشرفت میکند. خداوند بر انسان علم میدهد، انسان ها چیزهای جدید را اختراع میکند. این چیزی علم خداوند است. اگر خداوند این علم به انسان نمیداد، انسان ترقی کرده نمیتونست. شما میبینید اگر غیر انسان ها را ببینیم، در جهان خیلی مخلوقات یا زنده جان های مختلف زندگی میکند. حیوانات هست، پرنده ها هست، حشرات هست. اگر ما تمام انواع همین زنده جان ها را بررسی بکنیم، آیا اونها به مقام انسان ها رسیده میتوانند؟ نه خیر. اگر شما جهان پرنده ها را ببینید، جهان پرنده ها چیست؟ یکی از مخلوق خداوند است. ولی آیا پیشرفت را که انسان ها میکنن و علم را که انسان ها دارن پرنده ها دارد؟ نه خیر. حیوانات یا چارپایان، اینها مخلوقات خداوند است در روی زمین می. آیا اونها همین پیشرفت و ترقی که انسان ها کردن و میکنن به او رسیده میتونن؟ نه خیر. چرا که خداوند برای اونها این علم نداده. حتی علما یک نقطه دیگر هم ذکر میکنن که یکی عقل هست، یکی شعور هست. یکی عقل هست، یکی شعور هست. عقل خداوند مختص به انسان ها ساخته است. شعور که است، ای به باقی زنده جان ها تعلق میگیرد. مثلا پرنده ها، حشرات، حیوانات، که این سه مخلوق زنده در روی زمین هست. حیوانات از تمام جانورها، اگر اسب است، اگر گاو هست، اگر گوسفند هست، یا حیوانات درنده، شیر هست، پلنگ هست، ببر هست، گرگ هست، سگ هست، پشک ها هست، گربه ها، این حیوانات است. یا حیوانات بحری است، حیوانات دریایی مثل ماهی ها هست و نهنگ هست. دیگه حیواناتی که در بحرها زندگی میکنند، از کوچکترینش گرفته تا بزرگش.
اینمی زنده جان ها هم یک نوع خداوند برشان شعور داده است که توسط شعور راه خود را چه بکنند؟ بشناسند. مثلا یک نمونهش بگویم، اسب یک حیوان است. اسب چی میکند؟ او میتونه که خیر و شر خود، خوب و بد خود تفکیک بکند. یک اسب شما بیارین در پیش رویش آتش بافروزین، آیا اسب داخل آتش میشود؟ نه خیر. اسب در راه روان است، در پیش رویش یک بسیار حفره بزرگی هست، یک چقوری هست. آیا اسب جلو می رود، پیش می رود؟ نه خیر. اسب در راه روان است، در پیش رویش یک دیوار می آید، راه بند است، مسدود است. آیا این اسب پیش می رود؟ نه خیر. پس این چیزهایی است که امی اسب می داند که اگر ما در پیش رویم آتش باشد، در آتش داخل شو می سوزم. یک حفره است، یک چقوری است، اگر دی چقوری ما پرتاب شو می میرم. در پیش رویش یک دیوار هست، یک سد هست، در اونجا اسب استاد می شود و اسب می داند اگر ما به سرعت حرکت کنم در مقابل همین دیوار ما تصادم میکنم، اذیت میشم. این فهمه یا این درک برای اسب کی داده است؟ خداوند متعال داده است. این را شعور میگوین دوستا، این را علم نمیگوین که ما بگیم این اسب علم دارد، به اساس علمش چیزا رو میفهمد. نه خیر. یا بگیم که این به اساس عقل اسب است. نه خیر. عقل مختص به انسان هاست دوستا. غیر انسان ها تمام زنده جان ها، حیوانات، پرنده ها، حشرات، خوب و بد در نتیجه شعوری که خدا برشان داده است او را میشناسند. اگر یک پرنده را ببینین، شما ببینید، مثلا من یک مثال اسب بر شما گفتم. یک پرنده را ببینین در یک جای در درخت نشسته است. وقتی که انسان در از این پرنده میرود، او میپرد. چرا میپرد؟ یعنی فرار میکند از انسان. این پرنده میداند که همین انسان شاید مرا بگیرد، مرا شکار بکند، مرا بزند. پس پرنده از انسان فرار میکند. یک پرنده است که از یک حیوان دیگری میپرد. چرا؟ به خاطر از اینکه پرنده شعور دارد، میداند که شاید این مرا بگیرد، شکار بکند، بخورد. پس او میپرد، فرار میکند از هر زنده جان بزرگی. این پرنده را این فهمه کی برش داده است؟ خداوند متعال داده است. به اساس چی؟ به اساس شعور. این پرنده را خداوند شعور داده است و به اساس شعور خیر و شر میداند، خوب و بد میداند. مثال دیگه شو بگویم. در زنده جانهای بحری یا دریایی، اونجا ما او را چی میگویم؟ او را اکثرش ماهی ها هست. ماهی در آب زندگی میکند. زندگی زنده جانهای بحری در چیست؟ در آب است. آیا همین ماهی اگر برای 1 ساعت از بحر بیرون آید، در خشکه، مثلا در بحر است و می رود، می پرد، هر طرف می رود، می آید، بالا می رود، پایین می آید، شنا می کند، این ماهی است که می فهمد که زندگیش در آب است و زنده بودنش در آب هست. اگر همین ماهی برای 1/2 ساعت از آب بیرون شود، می میرد. چرا که از آب بیرون شدن چی است؟ در اونجا زندگی زنده جانهای بحری تمام می شود. خداوند متعال این سیستم برای این زنده جانها آفریده است که زنده جانهای بحری در آب باید زنده باشند. وقتی که از آب بیرون شدن می میرن. برای ماهی امین فهم کی داده است؟ خداوند متعال. توسط چی؟ توسط شعور. و عقل ندارد، شعور دارد.
ماهی شعور دارد که اگر از آب ما بیرون شدم ما میمیرم. پس خداوند متعال سیستم تنفسی زنده‌جان‌های بحری رو به شکلی آفریده است که اونها میدانند که اگر از آب دور شویم ما میمیریم. این فهمه که برش داده است خداوند متعال داده است. به اساس چی؟ به اساس شعور. مثل ما انسان ها، انسان است مثلا دیگر پرنده ها هست، حشرات هست، حیوانات هست، حیوانات بری یا خشکه، اینها همش میدانن اگر در آب پرتاب شوند برای نیم ساعت سیستم تنفسیشان چی می شود؟ دیگر بسته می شود، اکسیژن تنفس کردن نمی توانند، می میرن. اگر شما ببینید یک اسب است در آب را چی بکنین؟ در آب را رها بکنین، این اسب اگر شنا نزند و پایین برود داخل آب شاید برای 5 دقیقه یا کم و بیش زنده باشد. بعد از اون اکسیژن نیست در داخل آب، تنفس نیست که اکسیژن تنفس بکند، میمیرد. پس این اسب کوشش میکند که از آب بیرون شود و داخل خشکه باشد. این اسب، این پرنده، این حشرات، خداوند متعال برشان شعور داده است که به اساس شعور اونها خوب و بد مشناسند، خیر و شر تفکیک میکنند. پس دوستا چیست؟ این مسئله بسیار مهم است که علم خداوند برای انسان ها داده است و شعور خداوند برای چی داده است؟ برای غیر انسان ها داده است، برای عموم زنده جان ها داده است که تمام زنده جان ها خیر و شر، خوب و بد توسط چی؟ توسط شعور اونها تفکیک میکنند. پس علم از ویژگی های انسان ها هست و شعور از عموم زنده جان ها هست که در این کره خاکی زندگی میکنند یا در این جهان زندگی میکنند. پس دوستان عزیز، علم نعمت هست. علم یکی از ویژگی های انسان ها هست که خداوند برای انسان علم داده است و توسط علم پیشرفت و ترقی میکند. این موضوع امروزی بود که در رابطه با شگفتی های آفرینش اساسش علم هست که باید انسان ها علم را بیاموزند و با اساس علم ترقی و پیشرفت بکنند. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.